سلام عزیزان، به کانال یوتیوب آشپزی با نسرین خوش آمدید. در این ویدیو با طرز تهیه شیرینی نارگیلی با شما هستم. اگر حاضر هستید طرز تهیه اونو با هم تماشا میکنیم. در ظرفی مناسب سفیده تخم مرغ، وانیل، روغن مایع، پودر نارگیل و پودر شکر رو با هم به خوبی مخلوط میکنیم. و روی شعله اجاق قرار میدیم تا مخلوط به شکل یک خمیر در بیاد و خودشو بگیره. لازم نیست مواد روی شعله داغ بشه. همین که با هم مخلوط بشه کافیه. زیر شعله رو خاموش میکنیم، اجازه میدیم کاملا سرد بشه. آرد برنج رو در چند مرحله به مواد قبلی اضافه میکنیم و به خوبی ورز میدیم. در سینی مخصوص فر کاغذ روغنی قرار میدیم. اگر دوست داشتید میتونید از قالب دایره‌ای یا اشکال دیگه هم برای شکل دادن به خمیر استفاده کنید. روی کوکی ها رو با مقداری پودر گردو تزیین میکنیم. در فر از قبل گرم شده با دمای 180 درجه به مدت 5 تا 8 دقیقه قرار میدیم. قبل از سرو شیرینی ها اجازه میدیم که کاملا خنک بشن و به دمای محیط برسن. نوش جان. امیدوارم شما همین شیرینی خوشمزه رو تهیه کنید، از نتیجه کارتون راضی باشید. خوشحال میشم تجربیاتتون رو از نحوه پخت این شیرینی با من به اشتراک بگذارید. اگر این ویدیو رو دوست داشتید خوشحال میشم لایکش کنید و بین دوستانتون به اشتراک بگذارید. اگر هنوز عضو کانال یوتیوب من نشدید لطفاً همین الان روی دکمه سابسکرایب و زنگ کنار آن کلیک کنید. ممنونم که این ویدیو رو تا آخر تماشا کردید.